अस्सलाम वालेकुम दोस्ता برادر چی حال خوب هستین. ما آقا کاظم از چینل کاظم ولاگ شما را خوش آمدید میگم. اور امروز ما شما را نشون میدم که این علاقه آخر مری کالونی است که از اونجا پیش که است دیگه علاقه بلوچا شروع میشه. دیگه این طرفا که است شاو بارش هم شده زیاد. اور شما نشون میدم که این راه تمام جایا که است اینجا خالی اور حالات خراب از را برکدو است ماجرا را. دیگه کارا مارا بالکل نی است، چند وقت کارا بند است. دیگه برای زو دوستا که است ویدیو جورنم ممنوع کی دبله از ملک بار است زنجیر رفتن. دیگه یادای کنیز میخوایم تازه کنم. دیگه امیده که ویدیو خوش شما مایا بسیار مهربانی که دزما باشین ما شما را راه را نشون میدیم برادر. Bor geleceksin. Sayı bor. Komisja Sroda Şibatnes.
खाऊ कर सर्व आले संडाल नखरू म्हणजे Ale Jumpman papi kara tha. Bor na bor de damai galia hai pas galia. Oi vai. Na mada begam. Bar.
علی کدام روड تو سم روड نشد تو سم روड نشد یا نه دیگه روड دیگه روड Başta bir çanda kapıraş var. पुलिस नहीं रहा गली है बस ना गली से वो कार नशा है वो عندي قلية يقدر افكار شمات فاميلي بابا تبعنا هذا امام بارغاي امام حسين बस बंद करें हाँ तकरीबन 7 मिनट से